دیگه به کجا رسیدم؟ نصب انواع تخت‌های پیچیده خود را به ما بسپارید. زشته به قرآن مردم نه بخرید نه به فلان نه چه حرف میزنن. یکم توجه بیشتر کن موقعی که داری تختو میخری. مشک آن است که خود بگوزد. 8 صبح امروز در زدم تختمون رو آوردم. دوباره تخت باز کردم فرش گذاشتم زیرش. خانواده چند میوه نفره؟ فروشی داری من نمیفهمم. خانواده چند نفره هستی؟ اینقدر مثلا 4 کیلو توت فرنگی آدم میخره. 4 کیلوه واقعا. 4 کیلوه؟ 1 2 3 4 کیلوه. مگه هر کدوم 1 کیلوه؟ هر کدوم نیم کیلوه دیگه. بچه ها یه جا هست ما میریم همیشه میریم اصلا چند وقتی یه با یک عالمه خرید میکنیم. سیب و موز و نارنگی و گوجه و لیمو و پشن فروت. یه چیزی برشم نفهمیدم چیه. چی فروته؟ پشن فروته. بادمجون خیلی خوشمزه است. آووکادو رو ببین. آووکادو جعبه $10. این همه آووکادو $10. دو بعد بسته تو میری آووکادو. جای دیگه 2-3 تاشو میخری $6. این هم موز $6. آره موز همش شد $6. اون نارنگی $15. آره بعد گذاشتیم اینجا از ماشین خالی کردیم یه ذره استراحت کردیم اومدیم بهتون نشون بدیم. این واقعا کلش شما با هم یه دونه از $10 یه دونه از اینا رو از چیز میخوای نصف این $6 یعنی اینو $10 بعد پولشو بدین از وولورس کلز. چقدر خوشگله و چقدر سالمه. ما گفتیم خیلی بمونه آبگیری میکنیم یعنی آبشو میگیریم آب توت فرنگی میخوریم اگه خیلی موند چون که همیشه از اینجا زیاد خرید میکنیم و مثلا اینه که تنهاییم مثلا اگه نزدیک کسی بودیم براش میبردیم نزدیک برادرات اگه بودیم. نه من دارم فکر میکنم که میخوای همشو نشودیم. من داشتم به همین فکر میکردم چه لزومی داره همش باز آره این چند تا رو میذاریم همینجوری باشه توی یخچال. آره نه اینجوری باشه توی یخچال. آره من یکی دیگه هم میتونم بریزم مثلا. آره بعد هر وقت تمام شد دوباره بشوریم چون وقتی خیس میشه داریم یه چیزایی توی یخچال. وقتی خیس میشه استارت خراب شدنش آغاز میشه. توت فرنگی داریم. خلاصه بهترین $100 که تو عمرمون دادیم. همه اینا برای سلامتی خود. آره. اینو بهتون بگم آقا آووکادو رو چجوری مصرف کنید. یه باره گفتم به کسایی که ویدیوهای ما رو درست دنبال نمیکنن دوباره میگم. آووکادو رو میخرید خب به این میگن دگمه رسیدگیش یعنی اگه این بغلا رو آروم آروم فشار دادین نرسیده بود این آووکادو نرسیده است. اگه اینو بذارین تو یخچال و همینطور نرسیده همینجا میمونه یعنی 30 سال دیگه تو یخچال هم دوباره فقط دچار گندیدگی میشه. سیاهی میشه. آره پس شما بذارین آووکادو هاتون برسه بعد بذارین تو یخچال. اول نذارین تو یخچال بعد هر وقت فکر کردین برسه بذارین میرین چون دیگه نمیرسه. این آووکادو الان همشون خوبن. من فکر میکنم 1-2 روز بیرون بمونن تا برسن و بعد منتقلشون کنیم به یخچال. آووکادو هر کدوم 1 کیلو. آره $10 بود بسته $10. خطرناک شد. یعنی واقعا اگه 10 بسته بود میشد بسته $1 و اصلا بی‌معنیه. اینجا بهمون خیلی نزدیک بود 10 دقیقه بود الان شده 20 دقیقه ولی همچنان میریم برای اینکه به نظرم میارزه. میشه میوه رو به من بقیه‌شونو بدیم. ما جدیدن خیلی آب میوه میخوریم خیلی هر شب آب سیب آب پرتقال آب هویج. قبلا یه گونی آب هویج ازشون گرفته بودیم $10. حالا برای بچه‌ها قبلا یه گونی هویج آبگیری نه آب هویج نه ببخشید یه گونی هویج آبگیری گرفته بودیم $10 یه گونی به معنای واقعی 20 کیلو هویج دیگه. ولی بچه‌هایی که استرالیا هن یه فروشگاهایی هست دیسکانت نمیدونم چی فروت مارکته از ایناست که خوشگل مشکل نیست. اینو با ویدیوش گرفتیم واسه بچه‌ها آره هست. اگه تو ویدیو هم ببینید هست کجا میریم
وسایل ترشی هم از اونجا خریدیم، مهمون داشتیم اونجا رفتیم خرید، همیشه اونجا خرید میکنیم. کلا با پول همون وولورس و کولز شما میتونی در این آره. مقیاس خرید کنی. یعنی واقعا خرید خونتون رو اینجوری میتونیم بکنیم به جای اینکه بخواین کوچولو کوچولو بخرید. همه جا هم هست مطمئنم. مثل ایران که میرفتیم بازار روز، ایران هم واقعا میرفتیم بازار تره بار میرفتیم به جای این. واقعا تو چجوری الان دوباره واسه من صورتی پوشیدی؟ خجالت بکش. من هر رنگی میپوشم تو همون رنگی میپوشی. خب این نشونه عشق زیاده تو رنگ ها. چرا خجالت بکشی؟ ماش بیا خودش توی رنگ ها نشون میده عشق زیاد. من قربون اون رنگت برم من. چی شو مهربون شدی؟ من همیشه تو الان با شیلنگ دنبال من میگردی با آووکادو. خب من یه مقدار از اینو میذارم یخچال چون جا داریم. به نظر من همش بزرگ یخچال. 2 تا کشوی یخچال ما. من کشوها رو بیارم بیرون یه دقیقه. نه اوکیه میذارم. 2 تا کشوی اینور و اونور و یخچال ما الان پرتقال و نارنگیه. پرتقال و نارنگیه. و ما همینجوری میگیریم و مصرف میکنیم. تو برو بریز منم مشتم پر میکنم پشت تو میام. هر چقدرشو که بتونیم میذاریم یخچال، بقیه هم شروع میکنیم از تو همین جعبه آب گیری کردن. هوا الان خوبه بیرونم میمونه. خیلی قرمز نارنگیش احساس میکنم نارنگی خونیه. اینو پرتقال خونی است، این نارنگی خونیه. بریزش اون پشت که اون پشت پرشه اول چون جلو دست پرشه. خلاصه 2 تا کشوی میوه‌مون البته از وقتی که دستگاه آب میوه گیری خریدیم اینجوری شده. میوه خیلی مهمه. خیلی زیاد ما به سمت میوه خوردن رفتیم. ببخشید آب میوه خوردن. واقعا خود میوه رو باید بخوری. خود میوه تنبلیه. آب میوه حال میده. چرا میوه تنبلیه؟ من اصلا جدیدن حال میکنم با غذا آب میوه بخورم. میدونی ما خیلی با کلاس هستیم. خیلی نگرم دیگه به نظر میاد. دارم فکر میکنم که میتونیم بذاریمش بغل مغلات توی کیسه. من حرفم اینه که آره حالا بذارم تو رو درست میکنم. آره. بعدیا رو بیار. مثلا این سیبه فکر کنم $2 بود کلا. سیبو همینطوری میذارم هر دفعه خواستیم بخوریم. منظورم هر وقت خواستیم. اون کیسه‌شو بردارش. چرا؟ کیسه‌ش بیرون بوده، هزار جا زمین گذاشتیم کثیفه تو یخچال نبردیم. زمین نذاشتیم ما. چرا؟ از کیسه یارو برشون اومدیم. از کیسه یارو به کیسه یارو. ما کیسه تو خونمون نداریم. چیزای زیادی رو بعد از تو یخچال برداریم مثل ماست رو که داره تمام میشه و بقیه چیز. ماست خیلی مونده. توی ظرف کوچیک‌تر میریزیم. و اینا رو بذارم. یه کار بعد درست اگه یه دونه سبد برداریم توی سبد تو سینم اون بالا هم نکن خالی هستن. خب چون پدرام وسواس زیادی داره مثلا ما این سیب و خیار و گوجه رو با این پلاستیکا نمیذاریم یخچال و پلاستیکاشو عوض میکنیم و میذاریم توی پلاستیک دیگه و هر وقت که خواستیم بخوریم میشوریمشون چون الان بشوریم خراب میشن. و یه دونه خیار هم الان لازم داریم چون که میخوایم آب کرفس و اینا بخوریم. یه دونه خیار میتونی بیشتر بذاری. 2 تا خیار. سیب زمینی گرفتم. سیب زمینیش هم خیلی ارزون بود ولی سیب زمینی باز میکنم چون ظرف سیب زمینی دارم اونجا میذارم تو ظرف سیب زمینی. و میوه ها هم میتونید حالا توی ظرف میوه هر چی داشته باشین ولی چون ما یخچالمون اصلا جا نداره ترجیح میدم کیسه رو هم بچینم حالا از هر کدوم خواستم بعدم بردارم. هر کیسه هم که فکر میکنید که چیزه میتونین چند تا سوراخ کنید که هوا بره توش که توی یخچالتون تازه تر بمونه. مثلا از دید من این هیچ مشکلی نداره که بره توی یخچال. حالا هر جا که هست چون بالاخره آدم وقتی ورم داره پوست میکنه میشوره. آره ولی داره میذاره تو یخچاله. یخچال خود جای تمیزیه. پدرام نه کوچه تمیزی که رخش کثافت گرفته. اصلا تمیز نیست. واقعا باید چستش تمام قفسه‌اش. خب دیگه بدتر. بسیار وسواسیه از دید من. خب بسیار وسواسیه. آره بابا آره. مثلا از بیرون اومدی با یه تیشرت بیرون رفتی خریدنا مثلا بیرون رفتی دکتر مطب دکتر نه اصلا مطب دکتر نه رفتیم پاساژ بالاخره نشستی یه جای دیگه ولی با همون تیشرت خب نباید بیای بخوابی. چه اشکال داره خستم میخوام با همون تیشرت بخوابم بلند شم. حالا بچه‌ها بهت میگم الان من حرف من قبول نداری به این بچه‌ها چی میگن بیرون وسواسیه. وسواس زیاد. اینو باید بچه‌ها چی میگن
اینو باید توی کرونا میدیدین. 100%. آره تو کرونا هم هست. دوستمون رو باید تو کرونا میدیدین. ولی کلا اینجوریه دیگه. منم فقط وقتی که روی چیزی حساسه میگم مشخصه. خودت برو جلو. واقعا خودت برو جلو. و واقعا یکی از مشکلاتمون تقریبا فکر کنم دیگه کار داره به طلاق میکشه. آره دیگه دقیقاً. دیگه اگر این بار گرام مثلا الان این تو این کثیفه، این بعد بره تو پلاستیک، بعد بره تو یخچال. این کثیفه، بعد بره فهمیدم بچه‌ها متوجه شدن. پلاستیکش باید عوض بشه چون کثیفه. کثیف چیه؟ در میاری اینو از پلاستیکش، میشوری میخوری، تموم شد. ریلکس. اینقدر این الان کثیفه. این باید عوض شه پلاستیک. باش. اوکی ادامه بده. ما خیلی وقتا آب کرفس و خیار و اسفناج میخوردیم. یه مدت کیوی. بود. آره کیوی با الان سیب نداره. ترش. با سیب ترش. خیلی حال میداد. اصلا واقعا احساس میکردی از نو زاده شدی. انقدر که خوشمزه بود. یه آب چی شدی عجیب. واقعا احساس میکردی چی شدی؟ از نو زاده شدی. حالا الان امروز کرفس دیدم گفتم چرا که نه. و یکی دو بعدش آب کرفس میخوریم با این. بقیه‌اش ممکنه خورش کرفس میشه ممکنه تو نکنی؟ آره چون تو خوشت نمیاد نمیدونم. حتی آخرین بار وقت آخرین بار خوشمزه بوده ولی وقتی قرمه سبزی هست چرا باید خورش شد؟ قرمه سبزی هم واقعا نمیخوری. قرمه سبزی من نمیخورم. خوشت نمیاد جدیدن از قرمه سبزیای اینجا. تو ایران دوست داشتی. از وقتی اومدیم اینجا نسبت به الان کلا من خوب چیز خوبی میبینی؟ دوست نداری قرمه سبزی؟ قرمه سبزی که درست شده باشه دوست دارم. همیشه خونه رو میکنی تا حالا یه بار قرمه سبزی درست کردی تو این 2 سال؟ خب آخه سبزیشو نداشتیم. میگم که وقتی سبزیش خوب نیست مثل ایران نمیشه دوست نداری. برای همین میگم. اینم همینطور. کرفسم چون این سری سبزیای تازه میخواد خیلی خفن نمیشه ولی من دوست دارم خود کرفس و بافتشو توی غذا خیلی دوست دارم. خب برای نوشیدنی که پگاه براتون تعریف کرد ما کرفس و خیار و اسفناج مقداری چند تا نه خیلی زیاد که مزه اسفناجی زیادی بگیره، کیوی اگه دارید و یه لیمو ترش با پوست. درسته؟ با پوست؟ با پوست میریزین تو. قبلا پوستشو در میآوردین دیگه الان چون که زیاد سر یارو غر زدی دیگه پوستم در نمیاریم. من غر نزدم، من تفاوتو گفتم. از تفاوت ها بود. من از دید تو کلا چلسم. من تو از دید من بهترین موجود تاریخ. من از دید پدرام یه آدم چلس کرکسیفم. پدرام از دید من یه آدم وسواسیه. وسط نداریم. همینی که زندگی رو قشنگ میکنه. وسط نداریم. خب یعنی بیار. وسواس داریم. اینجوری ذهنش راحت تره. پلاستیکا رو عوض می‌کنه. اصلا با پلاستیک کلا خوب نیست. کلا با پلاستیک خوب نیست. ولی چون میوه باید نفس بکشه. وقت نفس نمیکشه. اگه یخچال ما رو ببینی که اصلا جا برای ظرف مرف هیچی نداریم. ما کلا اصلا عادت نداریم چیزی با پلاستیک بذاریم توی یخچال. توی خونه طبیعی 5 تا نارنگیه، خونه ما 5 کیلو نارنگیه. بله 5 کیلو 20 کیلو. برای اینکه میریم یهو زیاد میخریم و بعد جا بدیم اینا رو تو خونه. خب این ملات بدون نمک اصلا بی‌معنیه. جاتون خالی. امروز و دیروز من یه غذاهایی درست کردم. چون یه ادویه جدید داشتم تست می‌کردم. بعد نمیدونستم ادویه مخلوط بود و توش نمک داشت. یه سری غذا درست کردم که انقدر شور بود که سعی کردم هیچی نگم تو جفتش. خوشم اومد اینجای ویدیو یهو خودت گفتی نمیشد خوردشون اصلا امروز ساندویچ انقدر شور بود من اصلا سقف دهنم چوب شده. آره یه ادویه جدید گرفتیم توش خیلی نمک داره. من هی خودم کنترل گفت شوره، پدرام گفتم نه خوبه، دوباره گفت شوره، گفتم نه به خدا خوبه. خلاصه پگا همیشه اینجوری نیست که یهو مثلا سر کیسه کلید میکنه. بعضی وقتا آبروداری هم میکنه. نوشیدنی سبز بخور همش برو دستشویی و ضد عفونی کننده، ضد التهاب، افزایش قوای. چرا همه چی افزایش قوا انجام میده من نمیفهمم. هر چی که هست افزایش قوای جنسی، همه چی برای که مردم میخرن. یا الله چیه خداییش همه جا تو هم مهمونی یا الله. من همیشه یاد خدا در لیمو ترشه عجب قیامتی کرده. جاتون خالی سمه. بکری چی؟ معلوم تو رو نگم نه بودم خودم رو آورده بودم تو ویدیو. میشوره از ابتدا آدمو میسازه. سری سر مال منو پر میکنه. مال خودت سری. تو بیشتر به قوه
تامین قوه جنسی. تو باید شستشو کنی، پاکسازی کنی. من آدم پاکیم. من که سمبل پاکیم. جاردی داره زنگ میزنه. خب ما امروز $100 مفید دیگه هم خرج کردیم و خیلی خوشحالیم از برند بانز. بچه های استرالیا میدونن بانز. من اینجا کار میکردم یه مدت، پارسال، چندین ماه، و دقیقا میدونستم کی لباس زمستونیای خفن گرونشو تخفیف میزنه. یهو دیدم امروز صبح پگا اینجوری میگه پاشو بریم بانز، پاشو بریم بانز، پاشو بریم بانز. میگم با من لباس نمیخوام، لباس میخوام ولی من کلا خرید لباس رو دوست ندارم. پدرام تو ویدیوی قبلی هم پوشیده بود براتون. براشون اصلا من براشون یه لباسای قراره بپوشم. شما نگاه کن، استیکر نارنجی همه تخفیفی. حالا بماند از تخفیفش بماند یه چیز بهتر داره. الان اینجا تقریبا 20 روز دیگه میشه بهار، یا الان تو بهاریم نمیدونم. تقویمی بخوای حساب کنی 12 روز دیگه میشه بهار. 12 روز دیگه بهار میشه و شما این لباسای خیلی گرمی که ما خریدیم در اصل سال دیگه از اول سال بعد بپوشی. اینا خیلی ممکنه امسال استفاده نشن، ولی خیلی استرالیا کشور راحت پوشیدنه. یعنی هودی، شلوار از اینا، به غیر از سر کار وقتی میرید آره. بقیه تایم میتونین با شلوارک باشین. من داخل پرانتز بگم سر کارم خیلی آره سرش کارم میتونن. مدیر بله. ممکنه با دمپایی بیاد. من هیچ وقت مدیر قبلیمونه با شلوار ندیدم. حدودا همیشه شلوارک تنش. میگم که به غیر از سر کار که تو خیلی شیک میری یا من خیلی خوب و مناسب میرم، من همه اینجا شیکم. همیشه عالی و شیک هستیم. حالا برای همسرم یه شلوار خریدم. خیلی ذوق داریم که تو ویدیو بذاریمش، برای همین شب مثلا فکر کنید وای چی به ما چه اینا، ولی من الان دیدم بیشتر تعجب کردم. قیمت اصلی این شلوار $54. پگا بیشتر توضیح میده به شما. پاییز اول زمستون که این شلوار رو میاره شما اینو $54 $54 بخرین. بعد آخر فصل مثل الان شما شلوار رو نگاه کن، طراحیش و پدرام جزو مردایی که از شلوار پایین کشدار اصلا خوشش نمیاد، باید پایینش آزاد باشه. نه که نمیپوشه، میپوشه ولی دوستش نداره. این شده $25. یه استیکر قرمز خورده $25. نمیدونم میبینید یا نه. بعدش جالبه، بعدش قشنگه. به این $25 اگه شما دو تا آیتم بیشتر بخرین 40% بیشتر تخفیف میکنه. یعنی ما چون از 2 تا آیتم بیشتر خرید کردیم، هر آیتم 40% اضافه. یعنی این شلوار شده $13. $13 یه شلوار. اینجا شما یه قهوه میتونین بخورین $13. یه دونه دوباره شلوار دمپایی دیگه خریده. اینو با هم دیگه ست کردیم. آره مردونه و زنونه همرنگ داشت. اینم دوباره دمپا. اینم $30 که دوباره 40% ازش کم میشد. جنس داره، جنس عالی. الان پوشید، اینو با این پوشید، این دوتا رو با هم ست کرد. بچه‌ها خودم تو اون کانال که بچه‌ها میدونن میپوشیم با هم دیگه، میریم لب ساحل. وقتی که این همه رو خریدیم خانم گفت $107. اینجوری بودیم که 1 2 3 4 5 6 این ایجا دیگه خریدم. حالا نمونم توضیح میدم. اینم هودی پدرام، یه هودی خیلی خوشگل دوباره $30 که 40%ش کم میشه. اینم یه ست خیلی خوشگل. هودی تو باز کن ببینن. این پایینش کش نداره. نه اینم یه شلوار کش نباید داشته باشه، خوشگله چیز. اینم $30. فقط جنس رو نگاه کن، اصلا جنس بی دست بزن خواهرم. توشم پشمیه، توشم واقعا پشمی و اینجوری خوشگل و بعد بشور بپوشا. آره بانز اصلا به این معروفه که جنسای خیلی خوبی داره از لحاظ کوالیتی مواد. حالا من و پدرام اگر اول فصل میرفتیم اون هودیه چند بود قیمت اصلیش؟ عمرن پول میدادیم. یعنی الان خریده واسه سال بعدش. اگه من بازم میرفتم که عمرن $74 قیمت اصلیشه. $74 قیمت اصلیشه، شده $30 با 40% تخفیف میشه $18. فکر کنم تو رسیدش $15 بود. حالا $15 یا $18. نمیدونم یه کوپن اضافی هم داشتیم یادم نیست. آره. $15 شد اینا. بعد منم شلوار کرم خریدم. ما با هم ست کردیم شلوار رو. بعد اومدم اونورتر یه مغازه‌ای که خیلی دوستش دارم، یه مغازه خیلی پدرام گفت نمیشه که تو خرید نکنی. خیلی گرونیه. یعنی نمیدونم چرا، به خاطر طراحیاش یا هر چیزی این هودی. چون برند اوزی، البته بانز هم استرالیاییه. لورنا جین بچه‌ها میدونن اگه اینجا باشن خیلی گرونه. مثلا این هودی این دورس، البته این لباس به تنهایی مثلا $170.
توی خیلی خیلی تخفیف که دیگه داره همه چیش میگذره، تایمش داره میگذره و اینا، یه سری چیزا رو گشته بود جلوی در، یه سری از اینا رو $45. یعنی شما تصور کن 3 تا از اینا با 2 فقره چیز دیگه اینا شد $107. این یه دونه شد $45. به خاطر طراحیش و برند لعنتیش که البته از لحاظ جنسی واقعا نمیتونی بگی جنس اینا بدتره. از این ضعیف‌تره. نه، فقط چون من این برند رو خیلی دوست دارم. منم تو رو دوست دارم. هر وقت بخوام به تو خودم تازگی به صورتی علاقه‌مند شدی. جایزه بدم از این برند یه چیزی برای خودم می‌خوام. خلاصه اینم بود کادوی روز پدر بنده. انقدر که ما ذوق این خریدمون رو داشتیم، با اون خریدمون $200 خیلی مفیدی امروز دادیم، گفتیم بیایم با شما به اشتراک بذاریم. من چرا بابا نشدم هنوز؟ شاید شدی نمیدونی، شاید میخوای بشی. چرا؟ آخه روز پدر همه داشتن خرید میکنن، تو هم واسه من نکنه بابا شدم. خبریه؟ بابای درون باش. آها بابای درون باشه. چرا بابا دوست داری بشی؟ بابا خوبه. بابا خوبه. بابا آب داد. بابا نان داد. بچه شوهرم میخواد پدر بشه. به بچه‌ها چه ربطی داره؟ خب تو داری تو ویدیو میگی. خب آخه دیدم روز پدر مثلا همه چی. من تو بعد بشینیم با هم صحبت کنیم. خب مسئله همینه. آخه آدم با صحبت کردم پدر مادر. نه میشینیم صحبت میکنیم میگیم ما باید پدر شیم، منم میگم باید مادر شیم، بعد یه کاری میکنیم. ان که یه برنامه‌ریزی بعد براش بکنیم تا یه 7 سال آینده. الان هم یه دونه بابا بودن تو کم داریم. هم یه دونه رو کم داریم. بله. ما بریم خیلی کار داریم. خیلی. چیکار داریم؟ تخت. من حالا یه چیزی گفتم نمیخواد جدی بگیری. بعد تخت. آها تختو چی؟ باز کنیم. آها اوکی. فکر کردم میخوام باباشم. میگه بچه ما بریم تخت. خب این تخت ماست که بهتون گفتم بالاست و ما تختمون قرار عوض کنیم. ناکن وقتی من میشینم لبه تخت پاهام رو هواست و این خوبه دیگه. ناراحته و هر وقت که میخوام صبح بیدار شم مثلا بیام پایین، بعد اینجوری بیام جلو انگار مثلا دارم از کامیون پیاده میشم. برای همین یه تخت خریدیم، خیلی اینو خوش قیمت خریدیم، اونم خوش قیمت خریدیم. اینو میخوام بذارم برای فروش این تخت رو، ولی فعلا تا وقتی که بخوام کاراشو انجام بدم دوست دارم بذارمش توی اتاق مهمونمون که کامل خالیه. میدونم اون اتاق خیلی پر میکنه، الان من میرم اونجا یه ذره ورزش میکنم، شاید اتاق استفاده بشه. من دوست دارم مثلا از اینجا بره بیرون، بره فروخته شه، ولی پدرام دوست داره که باشه. حالا میذاریمش یه مدت باشه بعد بازش کنیم. خیلی جزئیات داره. از این تختاست که با این دوتا دسته میره بالا، زیرش چیزی میذاری. من برای همین اینو خریدم و یکی از علتایی که بالاست به خاطر اینکه این زیرش چیزی میذاریم و بالاست و دوتا کشو داره. تو این خونه انقدر جا داریم نیازی به کشو و زیر این تخت نداریم، پس یه تختی گرفتیم که پایین باشه، کشو هم نداشت مهم نیست. حالا نصبش و باز کردنش، چون یک بار از اون خونه اومدیم اینجا و یک بار وقتی رسید به دستمون نصبش کردیم، خیلی سخته. آدم مگه توی یه سال زندگی چند بار یه تخت بازو بسته میکنه؟ واقعا این تخت 3مین باره میخواد بازو و این دقیقه کاری باش بکنی. یعنی اگه بخوای حساب کنی 5مین بار، یعنی 6مین باریه که بازو بسته داره میشه. تو اون اتاقم بره خیلی جا میگیره، دوباره باید یه بار دیگه فکری براش بکن. حالا به هر حال تازه اگه بره تو اون اتاق تشک هم نداره، تخت خالیه، اونم بعد یه فکری براش بکنیم. نمیدونم، امیدوارم این سری راحت‌تر پیش بره. الان باید بازش کنیم، همراه ما باشیم ببینیم چه پیچیدگی هایی داره برای باز کردنش و فردا صبح تخت جدید میاد. تخت جدیدمون فکر کنم عین هلو نصب باشه، چون هیچ سختی به نظر میاد که نداره. فکر نکن، بالاخره هر تختی من اینو بردارم بذارم اون پشت و آغاز کنیم کارمون رو. کار سخت امشب. من داشتم فکر میکردم که به جای اینکه تختو باز کنیم تشک رو ورداریم، تختو اینجوری عمودی کنیم، از اتاق میره بیرون ولی اونور تو راهرو این بالای تخت گیر میکنه، جا نمیشه. حالا دارم فکر میکنم اگه من بالاشو بتونم به یه ترتیبی بازش کنم. به نظرم فعلا تشک رو بدیم این ور رو به این دیوار. من انجام میدم. روی تشک رو الان بردارم بخوام بشورم عوض کنم یا بعد از این کارم بعد از این الان کارم کثیف تمام میشه. شد. من دارم یه فکری میکنم، میشه این بدی بالا با هم بدیم؟ البته فکر کنم الان دیگه سواکی چون چیزی روش نیست. اینو بدی بالا دیگه نمیتونی بدی پایین. نه یه لحظه میخوام نگاه کنم. نه متوجه شدی چی میگم؟ این بیاد بالا دیگه ما نمیتونیم هولش بدیم پایین. بعد باز شه بالاخره که ببینیم اگه این بره بالا میشه از اون جدا بشه.
بدون اینکه خب با بالا رفتن نمیخواد حتما. نه خب دستت که نمیره این تو، باید بره بالا، دستت ببری این تو، اینا رو باز کنی، این که به این چسبیده این از این باز بشه تمومه. بقیه سختید اینه که اینا رو به هم بچسبید. این بره بالا جای دستش کمتر میشه. بیا الان جای دستت معلوم شد، راحت جدا میشه. زیر تخت جای یه سری لباس خوابای منه اینا و یه سری پتو و رو تختی و اینای اضافه که جاشون رو عوض میکنم. جا زیاد دارم، منظورم اینه که زیرش احتیاج نداریم، فقط نمیخوام تختمون انقدر بالا باشه. خب کاری که الان ما کردیم این بود که ما الان این تخت و این بدنه باکس رو از این بالا جدا کردیم، از این سری تخت. حالا ببینیم که چطوری میتونیم این باکس رو جدا ببریم، اون سر رو جدا ببریم. حالا کشوهاش هم در بیاریم که دیگه سنگینم نباشه برای هل دادن و اینا. پاتو به پایین نگیره به اون آهنایی که بیرونن. اون آهنا تو نمیرن، چرا میرن؟ آره اینجوری بهتره. و تا الان خیلی سخت نبود، من تماشا کردم دیدم خیلی سخت نبود. یه نفر دیگه داره انجام میده. خب توی کشوها بگی. نه این داره میشکنه، وایس این چوبه باید نشکنه. اینو بیار بالا. گفتم بهت که پامون جلوشه. اوکی. خب اینو من اینو نگه داشتم، اینو بگیر. پات جلوشه. اینو بگیر. میخوای چوبه رو در بیاریم؟ چرا فکر کرده جکی باید باشه؟ خب چون باز میشد دیگه، منطقیش این بود که باز شه. آره. اون یکی مشکیه هم بده. اون یکی. پام. بلش کن. اگه حامل این دوتاست بذار باشه، اب نداره. اینو منفی. یا دیدی وا کردی این دوتا افتادن رو هم. احتمالش هم هست. الان چون رو فرشه. آره بقیهش دیگه رو سرامیک میره. برو کنار. سخت بود. الان که به اینجا رسیدیم ببینم سخت بود. ما نتونستیم از اون در با تخت سر هم بیایم تو، مجبور شدیم اون تیکه رو از این تیکه جدا کنیم. الان پدرم رفت سر تخت رو آورد که بذاریم بالا. کلا میدونستیم که یه همچین پروسه‌ای داره، چون تختمون جزو تختای سخته. میدونستیم همه چیزمون جزو چیزای سخته. آره چیزای آسون معمولا نمیخریم. من برم اونور قبل از اینکه من بیام روی. آره نزنی به ظرف ترشیم بغلش رد شدی. آره خلاصه چقدر من از اون پرده بدم میاد، چقدر تو این فیلم اون پرده زشته. عین پرده زندان یا مدرسه هایی بودن که میخواستن بیرون و تو رو نبینن. چقدر جا گرفت، هیچی از این اتاق نموند. ولی همینی که هست دیگه، تختو میذاریم، ایرادی هم نداره. سخته ولی کارهای سخت حتما با ارزشن، اینجوری میگن. اینطوری میگن. خب میخوای چسبیده باشه کامل به دیوار؟ اگه به دیوار بچسبونی خیلی خوبه. ویو پنجرمون هم کامل گرفت. خب بعد چی؟ میخوای اینجوری بذاریم؟ نه ویو پنجره رو گرفت یعنی چی؟
بیرون نمیتونیم ببینیم. البته ما اصلا این اتاق استفاده نمی‌کنیم. میخوای یکم فاصله بدم پرده بریم ورانور؟ یه کوچولو فاصله رو بده. آره. خلاصه تخت کوتاه اینقدر پشت نداشته باشه که نتونید پنجره رو ببینید. تختی که زیرمیر داره، بسیار نصبشینا سخته. تخت ساده، راحت. ساده 2 تا دونه چوب به هم وصل شه، راحت. پالت 2 تا بذاری زمین، تخت رو تشک رو بندازی روش، تمام. این سخت بود. چرا اینجوری نگاه می‌کنی؟ خب تو این تخت رو زیر جام آپارتمانمون کوچیک بود یادته؟ بله. چون خونمون خیلی کوچیک بود. عشق جذابه. مجبور بودیم برای 4 تا مشکل اینه که اگه بذاریم اونجا جلوی اون پریزم میگیره کامل. 4 تا لباس اضافه و آشغال. بعد دیگه هیچ پریزی تو اتاق نریم. خب نظری اون برتر انقدر که پریز بتونه استفاده شه. راست میگی پریز. چون پریز مهمه. مگه آب بخورم دارم میگیرم. پریز خیلی مهمه. الان ما اینجاییم دیگه. خلاصه خواستم بهتون بگم. چی شد حالا به کجا رسیدیم؟ تمام شد. تمام اجزاش باز شد. تمام اجزاش باز شد و دوباره نصب شد و ما اصلا نتونستیم تیکه تیکه بیاریم. تیکه نه یه تیکه بیاریم. تیکه شد و دوباره. ببخشید درست میگه. آره. حالا الان باید دوباره زیرش پر کنیم، ببندیمش. خیلی جا گرفته، جلوی ویو پنجره رو گرفته، به درد اینجا هم نمیخوره. اینجا یه تخت کوچیک‌تر میخواد اگر خواستیم، ولی فعلا هیچ دست بهش نمیزنیم، نه باز میکنیم، نه میبندیم، نه فلان میکنیم. همینی که هست فعلا. اصلا حوصله نداریم دیگه باش درگیر شیم. و بریم اون اتاقو تمیز کنیم که شعار بیاریم. واقعا یه تخت ساعت 10 شب شد. واقعا یعنی من یه تخت چقدر میتونه مزخرف باشه. و خرید اشتباه یعنی خرید اشتباه. بله چه خوب ولی مچ شدیم ما خدایی. الان که دارم نگاه میکنم مچمون اینجا بیشتر معلومه. تیشرت نوم تختی شد. کجاش تختی شد؟ کلا تختی شد دیگه. تو کل پروسه میگفت در بیارم اینو بذار در بیارم، این تیشرتم نوه، این تیشرتم نوه. من به وسایل نو حساسیت دارم. چرا متوجه نیستی؟ همه چی باید کهنه بپوشی. آفرین هیچ نوعی نباید بپوشی. آره درسته. نو رو میذاره یه سال تو کمدش بمونه بعد بپوشه. آفرین دقیقاً همینطوره. خب چی الان وایسیدی بالا سر این عزا گرفتین؟ این دیدی شیر شکار میکنم پاش نمیذارن رو سرش. الان من همچون غلطی دارم. بله. خب نمیخوای زیرش بذاری چیزی؟ میذارم فردا. خیلی خسته این برای امروزم سر کار و دکتر و اینور و اونور. کلا به نظرم بذاریم واسه فردا یه استراحتی بکنیم. شام هم نخوردیم. خیر ان شاءالله. 8 صبح امروز در زدن تختمون رو آوردن. دیشب به موقع جابجا کردیم و 46 کیلو جبه. کدومش 46ه؟ این اون فکر کنم قابشه، اون درازه سرشه دیگه قطعا. بعد بریم بازش کنیم، درش بیاریم و هولش بدیم ببریم سمت اتاق. پدرام میخواد اینجا باز کنه چون فضا بیشتره. به خونه زیر و روی ما دقت نکنید چون زیر تخت در آوردم همینجوری به خاطر یه تخت. اون پاوز کنیم بدبخت الان نیاد اینجا این وسط. اون جارو هم داره برای خوش تمیز میکنه. من بزنم استاپ شه توی اپش. استاپ کجاست؟ زیر دست پاته؟ نه اوکی اینجا تو اپ میتونی بزنی شروع کنه فلان کنه. ریترن تو چارج میزنم برگرده شارژ بشه. برگرد کجا رفت؟ Do not open with knife. خب با چی باید بازش کنم؟ منظورش اینه که دقت کن که وقتی داری باز میکنی پارش نکنی. اون دوستمون داره برمیگرده بره سر جاش. یه ویدیو از این گذاشتم تو اینستاگرام. همه نوشتن وای اگه تبلیغه بگو ما میخوایم از این بخریم، تو رو خدا راضی نیستی. من با تی زدن توی خونه خدافظی کردم برای اینکه خونه رو میسابه قشنگ. من خیلی دوستش دارم، خیلی زیاد. از این جعبه‌ای که باید بعدم بریم بندازیم دور متنفرم. خیلی جعبه بزرگیه. خلاصه من میخوام برم دیگه تو کار نصب تخت. میخواد بره تو این کارخونه آقای استخدام شه. دیشب میگه من میتونم برم اونجا استخدام شم، تخت ببندم باز کنم. میخوای همینطوری با این رویش بیاریش؟ این عروسیه دیگه. عروسه از اینا داره. عروس داره میاره. خیلی خوش اومدی به اتاق. زیر پات گیر کرد. به اتاق ما. الان فرش رو جمع میکنه. اب نداره بعدم درستش میکنیم فرش. اصلا فرش رو لوله کن بده اونور. یعنی من یه بدبختی به خاطر این فرش کشیدم. من یه بار این
چیزو تختمون رو نصب کرد. یه بار تخت رو نصب کردم بعد پیگاه چیز نذاشتی زیرش. فرشو بندازیم زیر تخت. فرشو نذاشتی زیر تخت. گفتم پیگاه مگه فرشو میذارن زیر تخت؟ بعد خلاص سر کار بود. واقعا یه جا دیده بودم از زیر تخت فرش اومده. امان از این سوشال مدیا، امان. یه روز سر کار بود گفتم خب بچه دوست داره این فرش زیر تخت باشه دیگه. همون تصمیم احمقانه بود. یه نفری دوباره تخت باز کردم، فرش گذاشتم زیرش و دوباره بستم. خب این سفیده رو ورده، فقط داره میره زیر پات. عروسه نمیخواد. حالا عروس جابجا نکنی چی نمیشه. میخوام بکشم رو سرت الان. یه ارتباطی من با رنگ سفید گرفتم، بیا و ببین. از تخت قبلی بزرگتره انگار. خوشگله ها، خوشگله. گلی خوبه تو نمیری تو عروسی ها اینطوری کنی گلی. خیلی مدل داغونی گفتی. فعلا بالاشو دوست دارم. نگو میخوای اینو بکشی سرت. بلدم از بچه ها، واقعا بلده. این کارا رو از کجا بلده که تور درست کنه؟ وای زشته به قرآن. مردم به تو حساب دیگه به کجا رسیدم؟ دیگه ولم کن دیگه. حالا مثلا تخت خیلی دوست داشتی تور بزنی سرت، نه؟ خب نصب شدی. تو شکم می‌ذارم اینجا دیگه راحت هیچی هم نداره. خداییش تخت راحتی به نظر میاد. کلا از اون بالا 3 تا 4 تا جای پیچ بیشتر. آفرین. خب میفهمونین 2 تا جای پیچ داره و بیشتر نداره اصلا. بی تربیت. من دارم نظریه‌مو میگم. نظریه فروید رو خدمت شما اعلام میکنم. اونی که به ما نشون دادیم بغلش چوب نداشت اینجا؟ نه حالا باید پایه‌ها رو بیاری درست شه. مطمئنی؟ من یادم چوب داشت. ولی تو بزرگ شدی. من نمیفهمم اون پر چوب بود دور برش. بابا چوب داشت اینجا 3 تا چوب داشت، 4 تا چوب داشت اون پایینش. حتی عکسش هم بزنی تو وبسایتش برات میاد. خب این دوراش پدرام آورد تو و دیدی من درست گفتم میگم چوب داره، تو میگفتی نه چوب نداره. آره چوب داره. یه قسمتی چوبی هم داره که اینجا بهش نچسبیده، بعدم بعد جدا بچسبونیم. پدرام توراشو جدا کنه. خب فرش برگردونیم سر جاش. ول کن نمیخواد. اون چیه؟ اما میخوای درست کنی این سری؟ نه اینجوری پشت میذارن اینجوری. گیره مو. اما هم چیز بدی نیست، باید بهت بیاد. ریش هم داری؟ زشت خجالت بکش. تو لولش کردی. لولش کردم یا لولش کردم؟
لول. اونو باز کن. خیلی خوبه یکی در نقش فیلم برداره فقط دستور میده. اونو باز کن، اینو اینجوری کن. خوشم میاد خودت هم فهمیدی. یکی باید فیلم بگیره. بله. درسته سپایه هم داریم. من یه سوالم اینه که وقتی من فیلم میگیرم چطور دستور نمیدم؟ چقدر بیادبی. الان یه کاری میکنی مخاطب فکر کنه من زن بدی هستم. مخاطب فکر همه میدونن نمیکنه. چقدر من زن خوبی هستم. مشک آن است که خود بگوزد. ببوید. ببوید. نکنی اینو بگی که بلد نیستی. بلد نیستی خب. میزون کنی. اینو میزون کن. برو از رو فرش اونور. بچه من از همون اومدم موهام بزبزی ببخشید. یعنی یه ذره پف داره اولش بعد درست میشه. خودم هم که شبیه گل شکفتم. خب درست شد. الان دیگه تکون نده. همینو میخوام. انقدر بدم میاد کاشی اینجا مشکیه. بر همین این فرشو میندازم که تختو میذاریم. البته بعدش هم فکر کنم بشه جابجا کرد وقتی که ببینم. بکش. اون بر خرابه؟ خراب نمیره؟ این سوراخه. اون بر فقط این بر فقط کار میکنه. نصب انواع تخت‌های پیچیده خود را به ما بسپارید. چقدر چوبای بغلش خوشگله. نصب تخت پدرام. افتاد. ببخشید قربان. یعنی این مرد 24 ساعته در حال نصبه. کی میشه توی این خونه نصب اون تموم شه؟ دلم میخواد دیگه هیچی نخرم یه مدت. یکم توجهت بیشتر کن موقعی که داری تختو میخری که دلم میخواد دیگه هیچی نخرم فقط پول جمع کنم. 10 دقیقه بعد پدرام مبلمون یکم احساس میکنم ارتفاعش زیاد نیست به نظر خودت. حالا ایشالله که این خیلی جا نگیره تو خونمون. اصلا تو خونمون تو اتاقمون منظورم که خیلی فضا نگیره. ولی به امید حق این شما و این مخاطبا و ما دیگه هیچی نمیخریم. سراغ چیزو میگرفتین اون دوست پایه تلویزیونمونو هست، نگران نباشین، باز نکردین. یکی نوشته بود تلویزیونتون امروز نیفته بعدن میفته. دیدم بعد نمیگه شاید افتاد. پایه است دیگه ولی نمیدونم. تشکر کردی از این همه انرژی مثبتی که بهت داد. به سمت ما روانه شد. اصلا یه لحظه کامنت رو خوندم تمام بدنم لرزید. دنبال چی میگردی؟ دنبال زیر بغل مار. معلومه. من اصلا مگه دارم کار مفیدی اینجا میکنم؟ نه بابا. نه بابا همه کارا رو تو میکنی، به خود من هیچ کاری نمیکنم. رسیدیم به اینجا. چقدر این بغلش خوشگله. همون بغلی که تو میگفتی نداره وجودی. ولی خیلی از اونه که اومده بیشتر جلو. برای پدرامی که سرش با تش میکروفون نداره. میکروفون داره ادای منو در میاره. میگه فردا میخوای بگی این تخت خیلی بزرگه. و اینکه فکر میکنم فرش این زیر دیگه چیزش دیده نمیشه. فرشو داریم چیکار میکنیم؟ حروم میکنیم. گفتم فرشو داریم حروم میکنیم. بعد پدرام میگه خب این فرش میخوای چیکار کنی؟ نمیدونم واقعا. برنامه خاصی براش ندارم، جای خاصی هم براش ندارم. بله. نگاه چقدر راحت، زیر تخت راحت. از این ور میکشی اون ور و همین. فکر کنم برعکس داری میذاری. فکر کنم که اون نواره روش به ما نیست. نوار باید پشتش برای خوشگلی. حالا خیلی از زیر همین تختم چیزی میذارم ولی من دیگه غلط بکنم. زیر تخت چیزی باید بره که هیچ وقت نمیخوان و چیزی که هیچ وقت نمیخوای برای چی باید تو خونه باشه؟ نباید باشه. نه بخرید، نه به فلان، نه چه حرف میزنم. بالاخره یکی باید بالا سر پدرام وایسه چرت و پرت بگه حوصله‌اش سر نره. اصلا منو واسه همین چرت و پرت گویا گرفت. گفت تو خیلی خوب چرت و پرت میگی. اصلا هم نمیگه نه اینجوری نیست و اینا. دقت کردین؟ زیر پوستی داره تایید میکنه. میکروفون نداره، من دارم حرفای دلشو میزنم. میکروفون داره، شارژش تموم شده. پسر نهار آماده است.
پسر یه نهار خوشمزه داریم. 35 تا پیچ باید بزنه که این دونه دونه ها به تخت وصل شن. بابا تصمیم گرفتیم یکی در میون بزنیم که اگه خواستیم بریم. چه کاریه؟ از هر دو طرف تک تکشون باید سفت بشن. اصلا اگه این کارم نکنی وای میسته. صدا میده دیگه. آره صدا میده. داری میزنی همه رو؟ من این کاری یا نمی کنم یا درست میکنم. متاسفانه مغزم همینه فقط. 35 تا پیچ. 35 تا پیچ دور تا دور. بیا اینه رو حالا که بیکاری این پیچه رو بذار تو سوراخ. راست میگه. اینه که میتونم انجام بدم. ممنونم. اینو میذارم این تو. اینو میذارم تو بعدی. چقدر بیادبانه بهم گفت. دقت کردیم؟ بیادب چرا عشقم؟ حالا که بیکاری من دارم کار خیلی مهمی انجام میدم. چطور من وقتی دارم عکس میگیرم فقط دارم این دکمه فشار میدم. من میکروفونم ندارم نه؟ نه حقته.